درود فراوان خدمت شما عزیزان دل. بله اومدیم فلک ولیعصر یا همون سنگ فرش ولیعصر رو با هم بگردیم. یکی از جاهای لوکس و دیدنی و گردشگری شهر تبریز. میدونید که شهر تبریز جاهای مختلفی برای گردشگری داره. یکی از اون جاها همین سنگ فرش ولیعصر هست یا به قول معروف شانزلیزه خودشون و واقعا هم جای دیدنیه. حالا با هم دیگه بیشتر آشنا میشیم. زیر این محوطه‌ای که میبینید اینجا فلکه فکر میکنم ولیعصر باشه. دقیقا زیر اینجا یه مرکز خرید میلاد نور قرار داره. در آخر هم قبل اینکه بریم داخل سنگ فرش نگاهی هم بهش میندازیم. مغازه‌های خیلی زیادی داره دور تا داره اینجا. حالا چه پوشاک، چه خوردنی، چه باقلوا فروشی، همه چی اینجا پیدا میشه. کلا مردم شهر تبریز مردم خیلی خوبی، همه مردم ایران مردمان خوبی هستن. میبینید که پر از این فضایی که رستوران‌ها تهیه کردن برای نشستن جلوی مغازه هاشون و کافه ها و واقعا هم مزه میده تو این هوا. نوشیدنی خنک یا گرم فرق نمیکنه چون شبای تبریز شبای سردی. خب اینجا هم که می‌بینید یه باقلوا فروشیه. حالا در ادامه بیشتر بهتون نشون میدم اینجور فضاها رو. غیر ممکنه شما تشریف بیارید شهر تبریز و به این فلکه یا به این سنگ فرش سر نزنید. حتما بهتون پیشنهاد میدم تشریف بیارید. اینجا به کوی شهریار هم معروفه. حالا نگاه کنید کلا این تیکه چون خبری از ماشین نیست حس و حال خوبی داره. اینجا بستنی فروشیه، حتما معروفه که انقدر مشتری داره. خودتون میتونید مشاهده کنید. یه عالمه آدم هم نشستن بیرون و تو این فضا دارن حالا چه بستنی چه غذا چه هر چیزی که شما تصور کنید میل میکنن. بستنی فالوده چیزایی که اینجا فکر کنم معروفه. با هم بریم یه چرخ دور فلکه بزنیم و بعدش بریم سمت سنگ فرش. در آخر ویدیو هم من از اون مرکز خریدی که بهتون گفتم ویدیو قرار میدم. میدونیم اون سمت هم من چیزای خرید هست، فروشگاه لباس و مانتو اینجور چیزا برای خرید وجود داره. و همه چی اینجا میاد. کمتر صحبت میکنم که شما عزیزان بیشتر لذت ببرید. واقعا فضای مکس خیلی خوبی اینجا ایجاد شده از دید من و باعث شده که هم بتونید از بودن تو این فضا استفاده کنید، هم لذت ببرید، هم حالا خرید دارید خریدتون انجام بدید، چیزی دوست دارید میل کنید. اینجا می چند تا باقلوایی وجود داره. این یکی از سوغات اصلی. من خودم باقلوا پسته رو گردو رو خیلی دوست دارم. حالا بعضی چیزای دیگه هم دوست دارم ولی واقعا مزه میده. الان قیمتاشون رو نزدن ولی دلتون رو یکم آب بندازم. اون پایینی ها رو خیلی دوست دارم. گردویی حالا هر چیز دیگه پسته. جاتون حسابی خالیه اونایی که باقلوا دوست دارن. خب اینجا خود خیابون ولیعصرشه. یکی از جاهای خوب تبریز به حساب میاد. خیلی اینجا میان برای خرید، دور خوشگذرونی. بله این پسر بچه سوار موتور بود
من یه لحظه داشتم نگاه میکردم چند سالش میتونه باشه. واقعا خودمون باید رعایت کنیم. من همیشه سعی کردم تو تمام، هیچ فرقی نمیکنه، هر جای ایران ما باید خودمون رعایت کنیم، هیچ فرقی نمیکنه. یه توضیح بهتون بدم، اینجا همینجا داخل این فلکه پارکینگ هم وجود داره. عزیزانی که جا پارک ندارن میتونن پارک کنن. حالا قیمت های اینجا نسبت به تهران بخوایم حساب بکنیم قیمت های مناسبی داره. تیشرت ها 59 تومن، کفش ها 200 تومن. حالا چیزی که من دارم میخونم دیگه. داریم میرسیم سمت سنگفرش، جایی که از اول منتظر بودیم واردش بشیم. هر جایی که میبینید نیمکت و این چیزا وجود داره و مردم در حال خوشگذرونی و خوردن و نوشیدن و لذت بردن. بهتون گفتم در انتها حتما وارد این مرکز خرید میشم و بعد از حضورتون مرخص میشم. واقعا زیباست. یکی از مکانهایی که حتما بهتون پیشنهاد میکنم وقتی اومدید تبریز بهش سر بزنید. چپ و راستتون پر از مغازه‌ها و برندهای مختلف برای خرید. مردم هم که تو این هوای خنک زدن بیرون و لذت میبرن. واقعا شبای تبریز شبای خنکیه. میدونی که تو تبریز از کولر آبی استفاده نمیکنن. حالا چند سال اخیر یه ذره هوا گرمتر شده ولی انقدر شبای خنکی داره و روزاش باد هست که لذت بخشه. من عاشق شهر تبریزم. حالا مغازه ها رو میبینم و اقسام پوشاک و اقسام تیشرت مردانه، زنانه، جشنواره تابستانی هم که دارن. همونطور که میبینید قیمت ها 289 389 489 قیمت های مناسبی هم دارن. نورپردازی خیلی خوبی هم داره. میدونید دقت کردید اون سمت فلکه یه عالمه مغازه میزاشون رو گذاشته بودن بیرون از فضا استفاده میکنن. واقعا اینجا هم کمبود داره. حتی فکر میکنم بهشون مجوز نمیدن که تو این راست کافه بزنن و میز بچینن، وگرنه 100% این کار رو میکردن. نیازی به گفتن من نبود ولی خیلی فضای بهتری میداد. خیلی از شهرهای دنیا به این صورت هستش مکانهایی که حالا از ماشین تویی هستن. حالا تو مسیر برگشتم بیشتر مغازه هاشو بهتون نشون میده. لطفا از این فضایی که اینجا هست. الان میدونید که ما داخل دهه محرم هستیم. اگر اینجا موزیکی چیزی پخش نمیشه و همین خاطره. بکنم حراجی مردم جمع شدن.
خیابون دست راست بریم فکر می‌کنم میرسیم به فلکه رودکی. فروغی دست چپ. حالا من زیاد آشنا نیستم با خیابونای شهر تبریز ولی خب تا حدودی میشناسم. خب شدت باد میشه احساس کرد. برگردیم و حتی یه نگاهی بندازیم. حالا دوستان بعضی موقع میگن مالی تا این لبه چرا خیابون رو نشون ندادی. تاریکه، نور کمتره برای همین زیاد دیده نمیشه. برگردیم بریم سمت مرکز خرید و بعدم از حضورتون مرخص بشم. چقدر هوا خوبه. حسودیم میشه همیشه به اینجور شهرهایی که اینقدر خنکن. همون حراجی که بهتون گفتم. حالا میگم حالا قیمت های مغازه واقعا مانتو 199 تومن. اونایی که تو ایران زندگی میکنن میدونن این قیمت ها واقعا قیمت های مناسبیه. هر مدلی که حساب بکنید تبریز هم جز شهرهای قدیمی و خوب و مدرن ایران محسوب میشه. خودتون میتونید ببینید شب نشینی‌های خوبی هم داره. مردم همیشه اصلا کلا مردم ایران در حال جنب و جوش و تحرکات خیلی خوب و عالی دارن. جا داره اینجا تشکر کنم شما عزیزانی که همیشه تو هر شرایطی کنار من بودید، چه نظر مالی حمایت کردید، چه نظر روحیه بخشیدید به عزیزانی که هر لحظه منو یاری میدن و کمک میکنن. ممنونم از تک تک شما عزیزان. بریم داخل مرکز خرید و بعد از حضورتون مرخص بشم. این مرکز خرید دقیقا زیر فلکه قرار داره و فکر میکنم جنساش هم خوب باشه، قیمتاش هم مناسب باشه. خیلی هم شلوغه. میبینید از همه نوع صنف اینجاست. پوشاک، دکوری، ساعت، طلا، جواهر، کافه،
هر چیزی که شما تصور کنید اینجا پیدا میشه. فکر کنم قیمتشون هم مناسب باشه. این داخل یه ذره گرم‌تره، به خاطر همین مردم بیشتر بیرون قدم میزنن و لذت میبرن. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. تا ویدیو بعدی پر انرژی. بدرود.